سلام دوستان، خوش اومدید به چنل آل تیپس. کیهانم. توی ویدیو قبلی سجاد اشاره کرد بهترین کیورد اندروید چی میتونه باشه. که این بالا میاد لینکش، میتونید بزنید نگاه کنید. تو همون ویدیو به شما قول اینو داد که چطوری میتونید استیکر خودتون رو بسازید. این قابلیت همین الان هم روی گوشی آیفون هست، گوشی اندروید هم دارن و قراره تو این ویدیو متوجه شین که اندروید چیزی از آیفون کم نداره. تو این ویدیو به شما یاد میدیم که چطوری استیکر شخصی خودتون رو بسازید. قبل اینکه برین ادامه ویدیو رو ببینید، لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید. دمتون گرم. بریم ویدیو رو ببینیم.